درود بر همه عزیزان، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. امروز قراره با هم آموزش بافت این بلوز بسیار زیبا رو داشته باشیم که از عرض کار بافته میشه. کار ما از عرض شروع میشه. در هر ارتفاع و سایزی میتونید ببافید. برای سایز 38 تا 40 برای من با متراژ 160 متر یارن آرت هستش که حالا کامواش رو کامل در آموزش توضیح دادم. تقریبا 7 تا کلاف برده. قبل از اینکه آموزش رو با هم ببینیم حتما عضو کانالم شو، کلید سابسکرایب رو فعال کن تا دسترسی کامل به تمام آموزش ها رو داشته باشیم. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. برای بافت این بلوز یا نیمتنه من دارم از کانوای الگانس یارن آرت استفاده می کنم. 100% کتان هستش و این که 50 گرمه، 130 متر و با کالرش هم اگر میخواین 117 هستش. قلابی که براش در نظر گرفته بین 4 تا 6 و من دارم حد وسط با شماره 5 میبافم. خب بریم ببافیمش. برای بافتش از زیر بغل تا اون قسمتی که میخواین ارتفاع کارتون باشه شروع میکنید به زنجیره زدن. پس من شروع میکنم به زنجیره زدن به اندازه 40 تا. پس من 40 تا زنجیره میزنم و برمیگردم. من تقریبا 22 سانت زنجیره زدم. حالا میام بعد از زدن 40 تا زنجیره به این شکل عمل میکنم. به اولین زنجیره کار ندارم، کار رو برمیگردونم به برجستگی های پشت کار دارم. پس میام این قسمت این رو میگیرم به این شکل و یک پایه کوتاه میبافم. دوباره میام همین قسمت یک دونه در میارم، میرم داخل بعدی، دوباره یک دونه در میارم، میرم داخل بعدی، دوباره یک دونه در میارم. حالا 4 تا دونه روی میله همه رو با هم یکی میکنم و یک زنجیره میزنم. دوباره از همین جایی که یکی کردم یک دونه در میارم، میرم داخل بعدی، دوباره به همین شکل روی برجستگی رو میگیرم، یک دونه در میارم، میرم داخل بعدی، دوباره همینجا یک دونه در میارم، 4 تا دوباره روی قلاب و با هم یکی میکنم و یک زنجیره میزنم. دوباره از همین جایی که یکی کردم یک پایه در میارم، میرم داخل خونه بعدی، یک پایه، دوباره داخل خونه بعدی یک پایه و حالا همه رو با هم یکی میکنم. دوباره یک زنجیره میزنم، یک دونه پایه، میرم داخل بعدی، دوباره به این شکل یک پایه در میارم، داخل بعدی دوباره یک دونه پایه در میارم، 4 تا روی قلاب دارم، حالا با هم یکی میکنم و یک تک زنجیره. به همین ترتیب تا انتها انجام میدم. انتهای کار میگم چی کار کنیم. خب به انتهای کار رسیدم. ببینید میام از اینجا یه دونه به این شکل میگیرم، دوباره میام این قسمت میگیرم و دوباره اینجا به این شکل میگیرم و حالا به این حالت یکی میکنم، دوباره یه تک زنجیره میزنم، دوباره میام اینجا یه دونه، میام این قسمت دوتا و میام اینجا میگیرم و به این شکل در بیارم بیرون. به این حالت
میبافم. حالا من میخوام اضافه بکنم، این قسمت اضافه بکنم که دارم به این شکل میبافم یه حلقه آستین براش ایجاد کنم. پس میام همینجا دوباره به این شکل تک زنجیر دیگه نمیزنم، یک پایه کوتاه، دوباره میام همینجا یک پایه متوسط و یک پایه بلند میبافم به این شکل. پس داخل آخرین حلقه من دیگه تک زنجیر نمیزنم برای یکی شدن، یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط و یک پایه بلند. حالا دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام در اولین پایه یک پایه کوتاه میبافم، دوباره همونجا یک پایه، دو پایه، سه پایه در میارم و بعد یکی میکنم و حالا یه تک زنجیره. دوباره میام یک پایه، میام روی بعدی دو پایه، میام این قسمت میگیرم و با هم یکی، دوباره یه تک زنجیره، دوباره یک پایه، دو پایه، به این شکل میگیرم و یکی و یک زنجیر. به همین ترتیب فقط از یه طرف، فقط از این قسمت بالا ما اضافه کردن داریم که برای حلقه آستینمون هست. این رو کامل میبافم، دوباره این قسمت انتهایی رو بهتون نشون میدم بدون هیچ گونه کم و زیادی و باید دوباره بافته شه. خب من این قسمت رو بافتم، گفتم انتهای کار دیگه کم و زیاد نداریم. میام این ستا رو در میارم بیرون، حالا همینجا یکی میکنم، انتهای کار تک زنجیره نمیزنم و فقط یک پایه کوتاه میزنم، دوباره یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام یک پایه کوتاه، دوباره همینجا یک پایه، بعدی دوتا، بعدی سه تا با هم یکی و یه تک زنجیره، دوباره پایه در میارم و به این ترتیب ادامه میدم تا برسم به انتهای کار که دوباره باید افزایش انجام بدم. ما 3 مرتبه به اینجا که برسیم باید حلقه آستینمون رو تشکیل بدیم و باید اضافه بکنیم، یعنی در واقع ما 6 رج باید به این شکل ببافیم. خب ببینید من بافتم، دوباره رسیدم به این بخش، میام بعد از زدن تک زنجیره دوباره یک دونه، دوتا، سه تا، حالا یکی میکنم، اینجا تک زنجیره نمیزنم، میام همینجا یک پایه کوتاه رو میبافم، حالا اضافه میکنم یک پایه متوسط و یک پایه بلند، دوباره یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام در اولین پایه یک پایه کوتاه، دوباره به این شکل دونه در میارم و بعد با هم یکی و یک تک زنجیره، دوباره به همین شکل بافت رو ادامه میدم. دوباره میام بافت رو ادامه میدم، میرسم به انتهای کار. انتهای کار ساده بافی هست، پس من تا اینجا انجام میدم، دوباره یک دور دیگه بهتون نشون میدم. الان این رج تموم بشه در واقع میشه رج 4مون، پس این قسمت رو تا انتها میبافم، باز بهتون نشون میدم. خب ببینید به انتهای کار رسیدم، این قسمت تغییری روش انجام نمیشه، پس یه دونه در میارم، یه دونه دیگه و اینجا هم یه دونه دیگه و بعد یک و دوباره میام این قسمت یک پایه کوتاه، یه تک زنجیره، کار رو برمیگردونم، دوباره بافت رو ادامه میدم بدون هیچ گونه کم و زیادی تا برسم به اون قسمت حلقه آستین و این میشه الان رج این قسمت رج 5 میشه که باید ببافیم و این آخرین اضافه کردن هستش.
پس تا اینجا میبافم، دوباره اضافه کردن رو بهتون نشون میدم و بعد ادامه کار. خب ببینید دوباره به انتهای کار رسیدم. قسمت حلقه آستین هستش. دوباره میام به این شکل میگیرم، 3 تا دونه رو به این حالت، 4 تا دونه روی قلاب یکی میکنم. دوباره میام همینجا یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط و یک پایه بلند میبافم. این از رجه 5. یه تک زنجیره میزنم، کار رو بر میگردونم و دوباره بافت رو ادامه میدم به این شکل و بعد تک زنجیره. بافت رو ادامه میدم. این میشه 6 رج. دوباره کار رو بر میگردونم، ساده بافی هست. میام اینجا کار رو بافت رو انجام میدم تا برسم این قسمت و بعد بهتون بگم که باید چیکار کنیم. خب ببینید من بافت رو انجام دادم، به رج 7 رسیدم. همین قسمت اضافه کردن حلقه آستین بود که دیگه نمیخوام این کار رو انجام بدم. میام بافت رو به این شکل ادامه میدم، یکی میکنم. حالا میام همینجا یک پایه کوتاه و تعداد زنجیره ای رو که ما باید بزنیم باید نصف حلقه آستینمون باشه. حلقه آستین ما بین 18 تا 20 سانت هست. من اینجا الان این حلقه آستین رو که بافتم، ببینید از اینجا که ما بخوایم حساب بکنیم 5 سانت بافتم. حالا 5 سانت دیگه هم زنجیره میزنم، در واقع نصف حلقه آستین، یعنی ما تا سرشونه نمیخوایم کار رو انجام بدیم، تا نصفه میخوایم بافت رو انجام بدیم. پس من میام حتما تعداد زنجیره‌ای که میخوایم بزنین زوج باشه. میام 10 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. دوباره اینجا یک زنجیره رو فاصله میدم، میام اینجا یک پایه کوتاه، در واقع دوباره از پشت زنجیره ها میگیرم. دوباره میام اینجا یک پایه در میارم، دوباره میام این قسمت یک پایه در میارم، دوباره میام اینجا یک پایه دیگه در میارم، میشه 4 تا. دوباره یکی تک زنجیره و ادامه به این شکل. دوباره یک پایه روی این برجستگی، یک پایه برجستگی بعدی یک پایه، 4 تا و میام به این شکل یکی میکنم و به همین ترتیب این بافت رو به صورت ساده ادامه میدم. دوباره در واقع ما باید از ابتدای کار که الان رج 7 بودیم داریم رج 8 رو میبافیم، 12 رج باید بافته بشه. من میبافم فقط هم ساده بافی، هیچ کم و زیادی ما انجام نمیدیم، فقط ساده میبافیم. ببینید گفتم اینجا رو باز بهتون نشون بدم. این یه دونه رو میگیرم، این یه دونه بعدی میام اینجا به این شکل میگیرم و تک زنجیره، دوباره یک پایه میام اینجا و دوباره رو گندمی بعدی و به این شکل یکی، دوباره ادامه میدم. به این ترتیب ادامه پیدا میکنه. خب ببینید ما اگر از این قسمت حلقه آستین در نظر بگیریم، یعنی من این عرضی که بافتم 5 سانت شده، ببینید 5 سانت و اومدم اینجا 6 رج بافتم، 6 رج دیگه هم بافتم که میشه 12 رج. البته این قسمت رو در نظر نمیگیریم. پس من 12 رج بافتم. حالا میخوام شروع کنم به کم کردن. تا کجا؟ تا تقریبا بالای سینه، یعنی تا این قسمت رو که کم کردن رو میخوام ادامه بدم تا بیاد به بخش بالای سینه و از اونجا به بعد دیگه فقط به صورت صاف ادامه میدم تا به نصف دور سینه برسه. چون این قسمت
جلوی کار هست. یکی دیگه هم مثل همین باید بافته شه، چون این قسمت پشت و جلو نداره فرقی نمیکنه. ببینید الان این قسمت پشت، این قسمت جلوه، هیچ فرقی نداره. دو تا یه شکل باید بافته بشه. پس حالا من بعد از این که این 12 رج رو بافتم، اومدم دوباره برگشتم بافت رو ادامه دادم. اینجا دیگه پس میخواییم بریم برای کم کردن. میام الان اینجا به این شکل میگیرم، دوباره میگیرم، این قسمت رو هم بالای این گندمی رو هم میگیرم به این شکل و با هم یکی میکنم. دیگه اینجا کاری ندارم، اضافه کردن یعنی پایه کوتاه یا زنجیره زدن نداریم. میام روی 2 تا پایه دیگه به این شکل میگیرم، بعدی رو هم میگیرم و حالا با هم یکی میکنم. یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. این قسمت رو بدون هیچ گونه کم و زیادی میبافم. اول یه پایه کوتاه، حالا بافت رو ادامه میدم. دوباره به این شکل بافت رو ادامه میدم، برمیگردم، دوباره ادامه میدم. باز اینجا کم کردن رو بهتون نشون میدم و دیگه بهتون گفتم تا کجا این کار ادامه پیدا میکنه. خب ببینید دارم به انتهای کار میرسم. دوباره 1 2 تا 3 تا یکی میکنم دیگه. اینجا نه زنجیره میزنم نه پایه کوتاه، میرم روی 2 تای بعدی به این شکل میگیرم، بعدی رو هم به این حالت میگیرم و بعد یکی میکنم. دوباره میام اینجا یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام این قسمت دوباره یک پایه کوتاه و ادامه میدم. پس من این کم کردن رو به همین شکل ادامه میدم. خب ببینید دوستان، من این قسمت کم کردن رو ادامه دادم تا 20 تقریبا 6 سانت شده. یعنی در واقع از قسمت زیر بغل من 7 سانت اومدم پایین. 7 سانت من به این شکل اومدم پایین و حالا دیگه از این به بعد فقط میخوام حالت رفت و برگشتی ساده بافی بکنم تا اون نصف بخش دور سینمون، چون این قسمت جلوی کار هست ما باید دوباره یکی مثل همین ببافیم و قسمت پشت رو هم باید بهتون میگم باید چه شکلی ببافید. پس ما باید 3 تا ببافیم که این 2 تا روی هم قرار میگیره مال قسمت جلو، این الان فقط یه سمت هست حالا از سمت چپ و یکی دیگه باز همین مشابه میبافیم که به این شکل، چون فرقی نمیکنه قسمت جلو و پشت یکی هستش. پس من از اینجا به بعد ساده بافیم رو انجام میدم، یعنی به این قسمت که رسیدم دیگه هیچ گونه کم کردنی ندارم، فقط به صورت ساده میبافم. من این قسمت رو میبافم بهتون نشون میدم به چه شکلی و دیگه به همین حالت رفت و برگشت بافت رو انجام میدیم تا به اندازه نصف دور سینه. خب ببینید عزیزان، به انتهای کار رسیدم. این قسمتی هستش که کم کردن رو انجام دادم. میام دوباره به این شکل میگیرم مثل همون کاری که انجام میدادم. تک زنجیره، دوباره آخری رو به همین شکل ساده، دوباره میام اینجا دیگه تک زنجیره نمیزنم، یک پایه کوتاه، دوباره تک زنجیره و این قسمت پایه کوتاه، دوباره همینجا مدل من شروع میشه. و یه تک زنجیره و ادامه، دوباره تا هر چند رجی که لازم هستش.
خب ببینید دوستان، من این بافت ساده رو ادامه دادم. از این قسمت مارکر رو گذاشتم که بهتون نشون بدم. ساده بافی رو تقریبا من 14 رج انجام دادم و بافت این قسمت تقریبا 40 سانت شده. پس یکی دیگه، یه مدل دیگه باز به همین شکل من بافت رو انجام میدم. حالا قسمت پشت کار رو هم بهتون نشون بدم. خب ببینید، من قسمت جلوی کار رو ادامه دادم و بهتون گفتم الان یکی دیگه دوباره مشابه همین باید به این شکل ببافم. ببینید اینجا 6 رج مونده که کار ما تموم بشه. ببینید برای حلقه آستین اینجا ما 3 بار اضافه کردیم. پس برای قسمت پشت ما 3 بار باید کم بکنیم. اینجا رو ببینید. الان من این بافت رو که حلقه آستین رو و بعد این قسمت زنجیره که 10 تا بود رو من دیگه به همین شکل ساده بافتم. این قسمت پشت کار هستش. دیگه کم کردن و یا زیاد کردن نداریم. ما همین رو ادامه دادیم تا 6 رج مونده که کار ما تموم بشه و باید الان اینجا حلقه آستینمون رو ایجاد بکنیم. بهتون الان میگم که به چه شکلی باید حلقه آستین رو اینجا ببافیم. خب ببینید، من از این بالا به اندازه همین قسمت مارکر رو گذاشتم. در واقع 10 تا زنجیره من الان من این قسمت رو که بذارم، چون دیگه 10 تا زنجیره که نیست، گل داریم، باید طبق گل ما شمارش رو انجام بدیم که الان این قسمت میشه 1 2 3 4. اینجا هم به همیشه 1 2 3 4 روی این قسمت من مارکر رو گذاشتم. حالا دیگه به انتهای کار دارم میرسم. برای کم کردن میام اینجا دوباره بافت رو انجام میدم به این شکل. دیگه زنجیره نمیزنم. میام اینجا روی اولی به این شکل، بعدی رو هم به این حالت میگیرم و بعد کم میکنم. یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. این قسمت فقط ساده بافی میکنم طبق کاری که انجام میدادیم. به این شکل میگیرم و بافت رو انجام میدم. تک زنجیره، دوباره بافت رو من به این ترتیب ادامه میدم. باز دوباره کار رو برمیگردونم، بافت رو ادامه میدم. به این قسمت کم کردن که رسیدیم باز بهتون نشون میدم که چطور باید کم بکنید و دوباره یه ساده بافی دوباره برمیگردم و یک بار دیگه هم باید کم کنم. در واقع ما 3 بار کم میکنیم و بعد نخمون رو کات میکنیم. خب من دارم میرسم به انتهای کار. دوباره میام این قسمت بافتم رو انجام میدم، اما دیگه زنجیره نمیزنم. دوباره میام این قسمت و این هم گندمی آخر به این شکل میگیرم و بعد یکی میکنم. دوباره یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، دوباره ساده بافیم رو انجام میدم، دوباره برمیگردم، دوباره ساده بافی. به این دوتای آخر که رسیدم دوباره کم میکنم و بعد نخم رو کات میکنم و به این شکل این هلالی من برای حلقه این قسمت مثل اینجا ایجاد میشه. 3 بار در ابتدای کار اضافه کردیم، پس 3 بار باید کم کنیم و بعد نخ رو کات میکنم. قسمت جلو رو میبافم، دوباره بهتون نشون میدم و بعد میریم برای اتصالش. خب ببینید عزیزای دل، من هر 3 بافت رو انجام دادم. الان این قسمت پشته. من میخوام اتصال رو از یه طرف انجام دادم، میخوام طرف دیگر رو با هم انجام بدیم. قسمت پشت رو از پشت کار بندازید. البته هیچ فرق نمیکنه چون جفتش یکی هستش، اما اگه نخی دارید که پشت کار پنهان کردید ترجیح هم پشت کار باشه. بعد از اینکه قسمت پشت رو گذاشتید میایید یک طرف قسمت جلو رو میذارید به این شکل. مال من شده عین یه ورق دفتر چون یه طرف رو بافتم. ببینید این رو به این سمت میذارم، این یکی رو جهتش رو تغییر میدم، میام به این شکل این سمت میذارم. میبینید؟ قشنگ کنار هم.
حالا این الان اینجا. حالا میخوایم دوخت این قسمت رو از قسمت پشت کار انجام بدیم. ببینید قسمت جلوی کار به این شکل میشه. دیگه مشخص نیستش. الان این نخ رو باید ببرم پشت کار. میبینید مشخص نیست. خب بریم برای بافت این قسمت. خب ببینید ما باید 3 تا رو ببافیم. بعد میرسیم این قسمت تا جایی که میشه و بعد این 2 تا رو تا حلقه آستین میبافیم، چون یه سمتمون حلقه آستین نداره دیگه، این قسمت صاف کارمون هستش. پس میام نخ رو گره میزنم، میام به این اولی، بعد میام به این قسمت گندمی، کل گندمی اولی رو به این شکل میگیرم. حالا باید پایه های کوتاه ببافم. پس میارم بیرون و یک پایه کوتاه میبافم. نخم هم یه مقدار میکشم. میرم سراغ گندمی بعدی. ببینید اینجا این گندمی رو میگیرم به این شکل. گندمی بعدی رو هم ببینید الان اینجا گرفتم، میام بعدی رو هم از این قسمت یه مقداری، چون پشت رو کردیم گندمی بعدی یه مقداری میل رو واردش کردن یه کوچولو سخت‌تره، چون آزاد نیستش، چون داریم از پشت کار این کار رو انجام میدیم. میبینید گندمی اینجاست. به این شکل وارد میکنم و بعد وارد بعدی به این حالت. ببینید من فیلم رو کات نکردم که حالا واردش بکنم و بعد دوباره بهتون نشون بدم. دارم همینجا انجام میدم. پس ما 3 تا 2 تا جلو و یه دونه پشت رو میگیریم. ببینید دوباره گندمی بعدی، دوباره میرم سراغ گندمی بعدی. میبینید به این شکل میگیرم، این نخارم میگیرم و حالا به این شکل پایه کوتاه میزنم. دوباره میرم سراغ بعدی، دوباره سراغ بعدی، دوباره گندمی به گندمی، چون رج هامون همه با هم یکی هستش و اگر گندمی به گندمی بگیرید دیگه مشکلی پیدا نمی کنید. به این حالت میگیرم و در میارم بیرون. به این ترتیب ادامه میدم تا این قسمت و بعد اینجا رو هم با هم میبافم و بعد برمیگردم باز ادامه کار رو بهتون نشون میدم. خب ببینید دور تا دور بافته شد و وقتی که قسمت روی کار میایم بافت به این شکل هستش، یعنی هیچی مشخص نیست. اینم قسمت پشت کار. هنوز نخا رو پنهان نکردم. هیچ وقت تا انتهای کار نخاتون رو پنهان نکنید. بذارید کارتون تموم بشه، جایی ایراد نداشته باشه و بعد این کار رو انجام بدید. حالا من میخوام ببینید این قسمت پشت، اینم که قسمت جلوی کار. میخوایم آستین رو ببافیم. پس من میام از اینجا شروع میکنم به زدن بافت پایه های کوتاه. پس من میام اینجا نخم رو بس میکنم، یه گره میزنم و میام اینجا به این شکل نخ رو در میارم، یه تک زنجیره میزنم، دوباره همینجا یک پایه کوتاه میبافم. میام روی هر کدوم یک پایه کوتاه میزنم. به این شکل. فقط حواستون باشه که دو طرف کارتون باید یکسان باشه. پس به این شکل من پایه های کوتاه رو میزنم،
تا برسم به این قسمت ها. ببینید الان باید اینجا به این شکل بافته بشه، اینجا هم باز به همین ترتیب. خب من بافت رو ادامه دادم، میرسم به اینجا، اینجا رو 2 تا میبافم. 1 2. دوباره میرسم به این قسمت، اینجا رو 1 دونه میبافم. میرسم اینجا 2 تا میبافم. دوباره میرسم این قسمت، 1 دونه میبافم. دوباره میرسم اینجا، 2 تا میبافم. میرسم به اینجا، 1 دونه میبافم. دوباره این قسمت، 2 تا. ببینید میرسم این وسط. این وسط رو کاری ندارم، یه تک زنجیره میزنم که کارم رو از همینجا شروع میکنم بعد از اینکه نخم رو کات کردم. پس این تک زنجیره مارکر رو میذارم اینجا. میرسم این قسمت، میام اینجا، 2 تا میبافم. 1 و 2. دوباره میرم اینجا، 1 دونه میبافم. میام اینجا، 2 تا میبافم. دوباره میام اینجا، 1 دونه. دوباره اینجا، 2 تا. به همین ترتیب هر کاری برای این قسمت کردم اینجا هم میکنم و در انتهای کار این قسمت هم که پایه های کوتاه بافته میشه. پس از اینجا من پایه های کوتاه رو زدم تا برسم این قسمت. برای اینکه بخواین بافتتون کامل یه شکل در بیاد، اینجا رو از این قسمت شروع میکنیم. از اینجا ببینید اینو اومدیم از پشت شروع کردیم اومدیم. اینو حالا باید از قسمت جلو شروع کنیم بریم پشت، یعنی اینجا. پس اینجا رو هم من پایه های کوتاه زدم مشابه هم دیگه و بعد برمیگردم. شما هم اگر خواستید به همین شکل عمل بکنید که کم و زیاد تعداد پایه هاتون نشه. خب ببینید من این بافت رو به این شکل ادامه دادم. این قسمت رو هم به همین ترتیب دوباره از همینجا بافت رو ادامه دادم. حالا از این قسمتی که تک زنجیره زده بودیم من یه گره میزنم، از اینجا نخم رو وارد میکنم. شروع میکنم به 5 تا زنجیره زدن. 1 2 3 4 5 و یه تک زنجیرم برای ابتدای کار رو برمیگردونم. شروع میکنم به بافت پایه کوتاه به این شکل، به این حالت و حالا یکی میکنم. دوباره 1 2 3 به این شکل. روی آخری یه پایه کوتاه، در واقع افزایش، یک پایه متوسط. حالا میام به اولی کاری ندارم، میام روی دومی پایه به این شکل میگیرم، یه بس میزنم، بعدی رو هم میگیرم، یه بس میزنم، کار رو برمیگردونم. به اولین بست کاری ندارم، میام اینجا یک پایه کوتاه، دوباره در حین برگشت ما دیگه افزایش نداریم، همون بافت رو تکرار میکنم. دوباره یه تک زنجیره و انتهای کار به این شکل. دوباره میام اینجا در انتهای کار یک پایه کوتاه، یه تک زنجیره، کار رو برمیگردونم. دوباره اینجا میام یک پایه کوتاه، دوباره میام میبافم، یه تک زنجیره و دوباره به این شکل یک تک زنجیره و میرسم اینجا به انتهای کار که رسیدم دیگه تک زنجیره نمیزنم، یه پایه کوتاه و یک پایه متوسط. دوباره میام اینجا
ببینید این که بافت انجام شد. پس این یه دونه رو رها میکنم، میام داخل بعدی، یک بست میزنم، دوباره داخل بعدی یک بست میزنم. کار رو برمیگردونم، به اولی کاری ندارم، میام روی دومی، دوباره یک پایه کوتاه شروع میکنم به بافت، دوباره من یک بار دیگه هم نشون میدم بهتون که دیگه بافت تکرار میشه. میام اینجا، دوباره ببینید موقع برگشت من دیگه هیچ افزایشی ندارم، فقط موقعی که میخوام اتصال بدم به این بخش زیر بغل باید این کار رو انجام بدم. دوباره یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام دوباره یه پایه کوتاه، دوباره مدل رو اجرا میکنم به این شکل، دوباره این بافت رو ادامه میدم. دوباره تک زنجیره میام اینجا و به انتهای کار میرسم. ببینید بعد از اینکه این رو بافتم دیگه تک زنجیره نمیزنم، افزایش یه پایه کوتاه، یه پایه متوسط، دوباره یه دونه جا میذارم، میام اینجا یک بست، دوباره یک بست، دوباره کار رو برمیگردونم، روی اولی کاری ندارم، میام روی بعدی، دوباره شروع میکنم به بافتم، دوباره ساده بافیه بدون هیچ گونه کم و زیادی، کار رو برمیگردونم، دوباره به این قسمت که رسیدم میبافم، اینجا افزایش رو انجام میدم، دوباره یه دونه جا میذارم، رو دوتای بعدی بست میذارم، دوباره کار رو برمیگردونم، به همین ترتیب ادامه میدم تا برسم به انتهای کار. پس بافت رو انجام میدم تا برسم به انتها. خب ببینید دوستان دیگه به انتهای کار رسیدم، میام اینجا دوباره این مدل رو میبافم، دیگه تک زنجیره نمیزنم، افزایشم رو انجام میدم، یه پایه کوتاه، یه پایه متوسط و حالا یه دونه جا میذارم، میام رو دوتای آخر بستم رو میزنم. ببینید کارتون باید به این شکل بشه. حالا بدون هیچ گونه دیگه کم و زیادی فقط به حالت رج رفت و برگشت ساده بافی انجام میدم. در حدود 11 سانت من باید به این شکل ببافم. ببینید دوباره کار رو برمیگردونم، الان اینجا میام این قسمت پایه کوتاه، دوباره بافت رو میبافم، تک زنجیره، بافت رو ادامه میدم، این قسمت رو میبافم، برمیگردم بهتون نشون میدم که رج رفت و برگشت یعنی چی، به چه شکلی باید بافت رو انجام بدید. ببینید بافت رو ادامه دادم، دوباره میرسم به انتهای کار، دوباره مدل رو اجرا میکنم و بعد یک پایه کوتاه در انتهای کار، دوباره تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و دوباره به همین شیوه ساده بافیم رو انجام میدم. ببینید ما این قسمت کارمون که اومدیم قسمت سرشونه رو ببافیم گفتیم 10 سانت میبافیم، 10 سانت بعدی رو ما الان اینجا میبافیم، بین 10 تا 11 سانت من این رج رفت و برگشت رو ادامه میدم، مارکر رو هم اینجا میذارم که ببینم چند رج میبافم. پس بافت رو ادامه میدم، فقط ساده بافی به همین شکل میرم بالا. خب ببینید دوستان من از این قسمتی که ساده بافی کردم 11 سانت بافتم، یعنی نصف اون قسمتی که باید بیاریم جلوی کار. حالا بعد از این بافت من میام این قسمت رو میبافم،
میام به قسمت پشت. ببینید از اینجا از این اولی میگیرم، یه بست میزنم به این شکل و حالا کار رو برمیگردونم. بعد از زدن این بست میام اینجا دوباره بافت رو ادامه میدم. بدون هیچ گونه کم و زیادی این قسمت رو میبافم. به این شکل ادامه میدم. قسمت جلوی کار رو هم میبافم تا برسم به این قسمت انتهای کار. به 2 تا که مونده باید کم کنیم. پس من انجام میدم، این قسمت رو میبافم، اینجا رو هم میبافم و بعد بهتون میگم. خب من دارم به انتهای کار میرسم. میام این قسمت رو هم میبافم و حالا میرسم به این 2 تای آخر. دیگه اینجا تک زنجیره نمیزنم. میام اینجا به این شکل، بعدی رو هم میگیرم و بعد یکی میکنم. حالا میام اینجا دوباره میرسم به این قسمت. این یه دونه اول رو کاری ندارم، میام روی دومی به این شکل میگیرم، یه بست میزنم، بعدی رو هم میگیرم، یک بست میزنم و بعد کار رو برمیگردونم. به این 2 تا کاری ندارم. میام اینجا دوباره یک پایه کوتاه، دوباره یه تک زنجیره، به این شکل میبافم. دوباره پشت رو قسمت جلو رو میبافم. دوباره رسیدم به 2 تای آخر، باز بهتون نشون میدم. باز ببینید به انتهای کار دارم میرسم. تک زنجیرم رو زدم، دوباره این بافت آخری رو هم انجام میدم. دیگه اینجا تک زنجیر نمیزنم، 2 تا دارم، به این شکل میگیرم، این رو هم میگیرم و با هم یکی میکنم. دوباره میرسم به اینجا. ببینید من الان اینجا رو بافتم. دوباره یه دونه جا میذارم، میام روی بعدی یه دونه بست میزنم، میام روی بعدی هم یه بست میزنم و دوباره کار رو برمیگردونم و دوباره بافت رو به همین شکل انجام میدم. ببینید میام اینجا دوباره پایه کوتاه، دوباره اینجا، به همین ترتیب ادامه میدم تا این بخش تموم بشه و بعد بهتون نشون میدم باز باید چیکار کنیم. خب رسیدم به قسمت آخر. کم کردن آخر رو هم انجام میدم. الان این یه دونه رو نمی بافم، میام این قسمت و میام اینجا این وسط، اینجا که مارکر رو گذاشتم. حالا باید اتصال این 2 طرف رو از پشت داشته باشیم، اینجوری بافت ما قشنگتر میشه. میام حالا یه تک زنجیره میزنم، حالا گندمی به گندمی میگیرم، یه مقداری اینجا گندمی پشتم یه مقداری سفت‌تر هست. ببینید به این شکل میگیرم، یک پای کوتاه میبافم. دوباره میام این قسمت، میام اینجا، اینی که بافتیم اینجا، پس میام این رو با این میگیرم، یه پای کوتاه. دوباره میام این قسمت رو با اینجا میگیرم و یک پایه کوتاه و این قسمت رو هم با اینجا میگیرم،
یک پایه کوتاه. حالا این آخری رو میام به سر این قسمت به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه و یک تک زنجیره. به این شکل ببینید از قسمت جلوی کار دوخت ما انجام شد. نخ رو کات میکنم. حالا میریم این سمت. این سمت رو هم دوباره باید بافت رو انجام بدم. بیام این قسمت و به اینجا، به این سر اینجا دوباره بافت رو انجام میدم. یه بار اینجا رو میبافم بهتون نشون بدم. ببینید بافت رو انجام دادم تا انتها. میام اینجا به اولین گندمی بستم رو میزنم. حالا دوباره میام یه تک زنجیره کار رو برمیگردونم. میام این قسمت دوباره بافت رو انجام میدم. میام برمیگردم. حالا کم میکنم. دوباره اینجا یه دونه فاصله دوتا رو بس میزنم. روی دومی برمیگردم و به همین ترتیب بافت رو ادامه میدم. خب دوستای قشنگم ببینید تا اینجا ادامه دادم. آستین ها هم بافته شد. حالا میخوایم از این قسمت دور تا دور به این شکل بیام و پایه های کوتاه بزنم. پس از اینجا شروع میکنیم. میایم اینجا دور میزنیم. میام اینجا این قسمت رو دور میزنم و بعد میام اینجا. بهتون نشون میدم حالا چطوری پای کوتاه ببافیم و بعدش میریم برای بافت یقمون. خب ببینید عزیزان من بافت پایه های کوتاه رو انجام دادم. این قسمت رو هم مارکر گذاشتم جایی که میخوام دیگه اتصال بدم و اینجوری باز نباشه. حالا شما باید خودتون ببینید توی چه قسمتی میخواین این به این شکل باشه. حالا باید این قسمت برای دور یقه رو ببافیم. خب همین جایی که انتهای کار ما پایه کوتاه زدیم میام 1 2 3 4. بستگی داره که خودتون دوست داشته باشید چقدر این حالت کش بافته دور تا دور رو ببافید. من برام 4 تا کافیه. میام یه تک زنجیره هم میزنم. کار رو برمیگردونم. میام روی این برجستگی ها میگیرم و بس میزنم. دوباره بعدی به این شکل میگیرم بس میزنم. این میشه دومی. بعدی به این شکل میگیرم بس میزنم. بعدی میشه چهارمی. دوباره میگیرم بس میزنم. ببینید به این شکل. حالا میام کار رو برمیگردونم. میام روی این قسمت اولی یک پایه بست. بعدی هم یک پایه بست. کار رو برمیگردونم. ببینید با این دوتا کاری ندارم. میام روی 4 تایی که میخواستم. 1 میام قسمت پشت رو میگیرم. گندمی پشت. 2 میبینید کل رو نمیگیرم. 3 و این هم 4. دوباره یه تک زنجیره میزنم. کار رو برمیگردونم. شروع میکنم. دوباره گندمی پشت رو میگیرم. 1 2 3 و این هم 4. دوباره ببینید اینجا رو بست دادم. میام اینجا دوباره 1 2. ببینید اگر احساس کردید که این قسمت داره جمع میشه یه جاهایی رو یه دونه میبافید.
ولی اگر دیدید نه کارتون درسته و جمع شدنی در کار نیست، به همین شکل ادامه میدید. این دیگه دست خودتونه و بازی بافت هست که دیگه به هر شکلی که دوست دارید میبافید. 1 دوباره 2 3 و این هم 4. دوباره یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم به زنجیره اول، کاری ندارم، میام روی بعدی، دوباره گندمی به گندمی میگیرم. بچه من شاید قلابم رو به جای 5 4 بکنم. برای بافت این قسمت حس میکنم شکیل تر بشه. حالا باز من میبافم، بهتون میگم. دوباره این یه دونه، این دوتا. چون این حالت ایستایی این شکلی باید داشته باشه، البته اینم قشنگه، ولی حالا یه بارم با قلاب شماره 4 میبافم ببینم کدومش به نظرم قشنگ تر میاد. پس به همین ترتیب دور میزنیم، این قسمت رو میبافیم، میایم اینجا رو هم میبافیم، دوباره میایم اینجا. به این قسمت که رسیدیم دیگه باید اینجا رو اتصال بدیم که حالا بعد بهتون میگم و دیگه نیازی نیست این قسمت رو کش بافت رو ادامه بدیم. خب ببینید دوستان، من دور تا دور بافت رو ادامه دادم تا این قسمت. میبینید مارکر رو گذاشته بودم که بدونم کجا بخوام به هم اتصال بدم. حالا از اینجا یه مقداری نخم رو کات میکنم و میام از این قسمت به این اولین جایی که شروع کردم به بافت میام این قسمت ها به اینجا ببینم چند تا دونه هست، میام با نخ سوزن به اینجا اتصال میدم. همینطور این قسمت رو میام اینجا به این شکل میگیرم و اینجا دوخت رو انجام میدم. پس این کار رو این دو طرف رو انجام میدم و بعد برمیگردیم میایم این قسمت رو با هم دور تا دور رو میبافیم. خب دوستان، من بافت رو ادامه دادم، این قسمت رو دوخت زدم، اینجا رو هم به این قسمت پایه های کوتاه انتهای این قسمت که کش بافت روش هست من دوختم رو هم انجام دادم. حالا میخوایم از این قسمت شروع کنیم به بافت پایه های کوتاه روی هر کدوم. منتها باید ما این دوتا رو با هم بگیریم برای قسمت جلوی کار و پشت کار همین یه قسمت هستش. خب دخترها، ظاهرا این قسمتی که دور زدیم و پایه های کوتاه بافتیم حذف شده. من حالا این قسمت پایین رو هم که میخوام پایه کوتاه ببافم مثل همین قسمت بالاست، هیچ فرقی نداره و با قلاب شماره 4 من این کار رو انجام میدم. با قلاب شماره 5 این کار رو انجام نمیدم که اینجوری یه حالت ظریفی داشته باشه مثل قسمت بالا که بافتم. پس میام ببینید قسمت، حالا فقط برای نکتهش اینجاست که برای قسمت جلوی کار دوتا رو باید همزمان با هم بگیرم. میام به این شکل، حواسم هست دوتا با هم گرفته میشه. یه تک زنجیره، میام همینجا دوباره یک پایه کوتاه، میرم روی بعدی و این قسمت رو با هم میگیرم، نخ رو هم از این قسمت میارم روی کار. دوباره میام اینجا این قسمت رو هم میگیرم میبافم، میام اینجا این قسمت رو میگیرم میبافم، اینجا به همین ترتیب ادامه میدم تا این قسمت. پشت کار فقط تک بافته میشه، دور میزنم. خب ببینید من قسمت جلو رو بافتم، حالا میام این قسمت دیگه فقط باز روی هر پایه یه پایه میبافم مال قسمت پشت لباسمون. به این شکل بافتم رو ادامه میدم.
روی هر پایه یک پایه. دور یقه هم به همین شکل بود. گفتم پایه های کوتاه به همین حالت بافته میشه، نه کم نه زیاد. خب ببینید من بافت رو ادامه دادم، رسیدم به انتهای کار. باید دیگه حالا به هم دیگه اتصالش بدم. میام یه تک زنجیره میزنم، میام از این گندمی قسمت جلو رو میگیرم و از این یکی گندمی قسمت پشت رو میگیرم. به این شکل میگیرم و عبورش میدم به این حالت، بس میزنم. دوباره میام قسمت جلو رو میگیرم، از این یکی قسمت پشت رو میگیرم و به این شکل بس میزنم. دوباره ببینید الان این گندمیه، اینجا میام قسمت جلو رو میگیرم، از این یکی قسمت پشت رو به این شکل میگیرم و بس میزنم. دوباره یه دونه از قسمت جلو، یه دونه از قسمت پشت، دونه به دونه به این شکل میبافم و بعد نخ رو کات میکنم و کارم تموم میشه. اینجا من چون دوره کمر برام کافی بود همین کارو کردم، اومدم کار رفت و برگشت رو که انجام دادم، یه دونه اینجا که بست دادم، یه دونه دیگه اینجا بست دادم و دوباره رفتم بافت رو ادامه دادم. دوباره اومدم یه دونه بست، اومدم اینجا، یعنی فقط همین کار رو تکرار کردم. ببینید به این شکل کشم میاد.